سلام، من محمد قصفلا هستم و اینجا مد پادکسته. این قسمت اولین قسمت از سری ویدیوهایی هستش که توش قرار راجع به دوپامین صحبت کنیم. لینک اصلی ویدیو رو یعنی پادکست انرو هوبرمن رو توی دیسکریپشن میذارم. اگر کسی دوست داشت میتونه از اونجا بره نگاه کنه. توی این قسمت قرار راجع به این صحبت کنیم که دوپامین چجوری ما رو به سمت انجام اهدافمون و کارهایی که باید انجام بدیم سوق میده. همچنین قرار راجع به علاقه و میل صحبت کنیم. راجع به این هم صحبت میکنیم که دوپامین چجوری باعث حس رضایت درون بدن ما میشه. قطعا هر بحثی راجع به دوپامین راجع به اعتیاد هم صحبت میکنه، چون که دوپامین در بطن تمام اعتیادها حضور داره. تو این سری از ویدیوها قرار راجع به این صحبت کنیم که چطور کارهایی که انجام میدیم، نحوه انجام دادن کارهای ما و تصویرسازی ما واسه تغییر توی مولکول شگفت انگیز توی بدن ما به اسم دوپامین میشه که روی مغز و بدنمون تاثیر میذاره. همچنین راجع به این صحبت میکنیم که چه چیزی دوپامین هست، چه چیزی دوپامین نیست. ابهاماتی راجع به دوپامین وجود داره، معمولا توی فضای مجازی و اینور اونور میشنویم که فلان کار مثلا واسه افزایش دوپامین میشه. راجع به این ابهامات صحبت میکنیم که آیا فلان کار واقعا واسه افزایش دوپامین میشه یا نه. همچنین قرار راجع به بیولوژی دوپامین صحبت کنیم، راجع به نقش دوپامین توی روانشناسی صحبت کنیم. قرار راجع به یه سری از مدارها توی مغز که ترشح دوپامین رو بر عهده دارن و توی تأثیر دوپامین نقش دارن صحبت کنیم. و همچنین راجع به یه نکته خیلی خاص مربوط به بیولوژی دوپامین صحبت میکنیم که بهش میگن تقویم دوپامین. در واقع قراره اینجا صحبت کنیم که چطور یک سری از مواد مثل غذا، مواد مخدر، کافئین، پورن، حتی یک سری از مواد گیاهی باعث افزایش دوپامین توی بدن ما میشن و باعث میشن که تجربیات بعدی زندگیمون رو یه جور دیگه تجربه کنیم. برای مثال یه اتفاق خوشایندی میفته و شما از اون اتفاق خوشایند لذت نمیبرید به خاطر کارهایی که قبلا انجام دادید و اون افزایش های دوپامینی که قبلا داشتید. قبل از اینکه عمیق‌تر وارد بحثمون بشم، میخوام راجع به یک آزمایشی صحبت کنم که تو این موضوع انجام شده و این آزمایش دقیقاً به ما نشون میده که چطور یه سری از کارها و یک سری از حرکات خیلی ساده توی زندگی باعث افزایش دوپامین توی بدن ما میشه. تحقیق به این صورت بوده که انسان‌ها رو تو آب‌هایی با دمای مختلف قرار دادن. آب گرم، آب سرد و آب خیلی خیلی سرد. این آدما تقریبا 1 ساعت توی اون آب موندن و بعد با آزمایش خونشون یک سری از هورمون‌ها مثل کورتیزول، اپینفرین و دوپامین رو اندازه گرفتن. نتیجه این آزمایش این بود که مواجهه با آب سرد باعث افزایش سریع اپینفرین و نورپینفرین یا همون آدرنالین شد و همچنین باعث افزایش خیلی زیاد دوپامین هم شد که 10 تا 15 دقیقه بعد از اینکه توی آب سرد قرار گرفتن شروع به افزایش کرد. باید به این نکته هم اشاره کنم که فقط تا گردن توی آب بودن و سر بیرون بود. این افزایش دوپامین همینطور ادامه داشت تا اینکه به 250% بالای بیسلاین یا همون حالت عادی خودش رسید. نکته جالبش اینه که بعد از اینکه اون فرد از آب اومد بیرون، این افزایش دوپامین باز هم ادامه داشت. میدونم که خیلی‌ها امروزه از آب سرد استفاده میکنن برای اینکه وزنشون کمتر بشه، برای اینکه متابولیسم بدنشون بره بالا. ولی خیلی هم از آب سرد استفاده میکنن برای اینکه حالشون بهتر بشه، برای اینکه ذهن شفافتری داشته باشن. قراره که جلوتر دقیق راجع به این موضوع صحبت کنیم که چطور آب سرد باعث افزایش دوپامین میشه. همچنین راجع به مواد غذایی که باعث افزایش دوپامین میشن هم صحبت میکنیم. خب بیاین راجع به دوپامین حرف بزنیم. اکثر آدما راجع به دوپامین شنیدن و خیلی هم این جمله رو شنیدن که فلان کار باعث افزایش دوپامین میشه. توی بدن ما یک بیسلاین دوپامین داریم یا حداقل مقدار دوپامین که توی مغز و بدن وجود داره و توی حال عمومی شما اینکه به طور کلی احساس خوبی دارید یا نه تاثیر داره. و همچنین قله ها و افزایش دوپامین بالای بیسلاین رو داریم. اینا یک اسم خاصی هم توی نوروبیولوژی دارن، بهشون میگیم ترشح تونیک و فیزیک دوپامین که جلوتر دقیق توضیح میدم که یعنی چی. یادتون باشه که وقتی یک چیزی خیلی خیلی خوشایند رو تجربه میکنید، اتفاقی که بعدش میفته اینه که بیسلاین دوپامین شما یا حداقل مقدار دوپامین توی بدن شما کاهش پیدا میکنه. پس این افزایش دوپامین، این قله های دوپامینی که تو بدن شما به وجود میان، تو میزان دوپامینی که بعداً میتونین تجربه کنین تاثیر داره. شاید با خودتون فکر کنید که خب من الان یه کار رضایت بخش انجام دادم، دوپامین توی بدنم رفته بالا، پس باید بعدش هم حس خوبی داشته باشم. ولی باید بگم که اینطور نیست.
در واقع وقتی که شما یک قله دوپامین دارین، اتفاقی که بعدش میفته اینه که بیسلاین دوپامین شما یا اون حداقل دوپامین شما از حالت عادی کمتر میشه که جلوتر دقیق راجع به مکانیزمش صحبت میکنیم. تو نوروبیولوژی گفتیم که این افزایش و این بیسلاین یک اسمی دارن. ما به بیسلاین دوپامین میگیم فاز تونیک ترشح دوپامین و به اون قله ها هم در واقع میگیم فاز فیزیک یا فازیک ترشح دوپامین. دوپامین خیلی تاثیر داره تو حال الان شما، تو حال 1 ساعت بعد شما، تو میزان انگیزه شما، تو اینکه چقدر علاقه دارید که برای اهدافتون تلاش کنید. اگر با کسی ملاقات کرده باشید که ناامید، افسرده است، یا در مقابل کسی رو دیده باشید که خیلی انرژی داره، خیلی تلاش میکنه برای کاراش، قطعاً اولین عاملی که تو این دوتا متفاوته میزان دوپامینی هستش که توی بدنشون در گردشه. عوامل دیگه هم هستن ولی خب مهمترینشون دوپامینه. در واقع دوپامین تعیین میکنه که شما چقدر علاقه دارید که برای اهدافتون تلاش کنید. دوپامین یک نوروماژولیتره. نوروماژولیترها با نوروترانسمیترها فرق دارن. نوروترانسمیترها تو گفتگوی بین دوتا نورون نقش دارن و بیشتر حالت موضعی دارن، مثل حرف زدن دوتا آدم توی کنسرت، در حالی که نوروماژولیتر روی ارتباط تعداد بیشتری از نورون‌ها تاثیر میذاره. تصور کنید که چندین نفر تو همون کنسرتی که گفتیم دارن میرقصن. تاثیر نوروماژولیتر این شکلیه. توی سیستم عصبی این به این معناست که دوپامین میتونه احتمال فعال یا غیر فعال شدن یک سری از مدارهای عصبی رو تغییر بده. پس چندین چیز رو به طور همزمان میتونه عوض کنه. به خاطر همینه که یک ماده بسیار قدرتمنده و میتونه سطح انرژی ما رو، ذهنیت ما رو تغییر بده. خب پس دوپامین چطور کار میکنه؟ مسئول انجام چه کارهایی توی بدن ماست؟ دوپامین نه تنها مسئول ایجاد رضایت توی بدن ماست، بلکه باعث ایجاد انگیزه، اشتیاق، میل، ولع نسبت به یک چیز هم میشه. همچنین توی درک ما نسبت به زمان هم نقش داره که راجع به این مورد به خصوص جلوتر صحبت میکنه. دوپامین توی حرکات بدن هم نقش داره. در واقع مدارهایی که مربوط به دوپامینن یا میشن دوپامین و انگیزه یا دوپامین و حرکت. مثلا توی یه سری از بیماری‌ها مثل پارکینسون یه سری نورون‌های دوپامینرژیک یا تولید کننده دوپامین توی مغز میمیرن که باعث مشکلاتی مثل لرزش دست، مشکل در صحبت کردن یا مشکل در حرکت کردن میشه. تو این بیمارا چون نورون‌های تولید کننده دوپامین میمیرن، باعث کاهش کلی دوپامین توی بدنشون هم میشه. پس بیمارهایی که پارکینسون دارن علاوه بر مشکلات حرکتی، مشکلاتی مثل افسردگی، عدم وجود انگیزه و از این قبیل مشکلات هم دارن. مدارهای عصبی مربوط به دوپامین چی هن؟ 2 تا مدار اصلی اینجا وجود داره که دوپامین برای تاثیرگذاری استفاده میکنه. اولیش مداریه که از ناحیه‌ای به اسم ونترال تگمنتوم توی مغز شروع میشه و به سمت ونترال استریاتوم و کورتکس پریفرانتال میره که اسم این مسیر مزوکورتیک و لیمبیکه. این مسیری هستش که توش دوپامین باعث انگیزه و اشتیاق میشه و مسیریه که تو اعتیادها مثل اعتیاد به کوکائین و شیشه و از این قبیل موارد که جلوتر راجبش حرف میزنیم مختل میشه. همچنین این مسیریه که وقتی مثلا میخواین دنبال پارتنر بگردین یا مدرک تحصیلی بگیرین یا یک مسابقه رو تموم کنین فعال میشه و تاثیر داره. مسیر دوم مسیریه که از قسمتی به اسم سابستنشیا نایگرا یا جسم سیاه توی مغز شروع میشه و به مکانی به اسم دورسال استریاتوم وصل میشه که اسم مسیر نایگرو استریاتاله. برای کسایی که تا حالا نوروآناتومی نخوندن میخوام یه ترفند یاد بدم برای اینکه اسم مسیرها رو بهتر یادتون بمونه. تو نوروآناتومی معمولاً اسم مسیر 2 تا بخشه. بخش اولش جاییه که مسیر ازش شروع شده و بخش دوم جایی که مسیر اونجا تموم میشه. مثلا توی نایگرو استریاتال مسیری که الان گفتیم، مسیر از سابستنشیا نایگرا شروع میشه و به دورسال استریاتوم ختم میشه، به خاطر همین بهش میگیم نایگرو استریاتال. پس گفتیم که 2 تا مسیر عصبی هستن که توی ترشح دوپامین و کلا نقش دوپامین تاثیر دارن. اولیش مربوط به حرکت بود که نایگرو استریاتال بود و دومی هم مربوط به انگیزه بود که در واقع اسمش مزوکورتیک و لیمبیک بود. اگر که اسم مسیری یا جزئیات مسیریاتون نمیمونه، فقط یادتون باشه که ما 2 تا مسیر برای دوپامین داریم، چون این نکته مهمه و بعداً به کارمون میاد. منم این قسمت رو همینجا تموم میکنم. اگر که خوشتون اومده لایک و کامنت و سابسکرایب یادتون نره. تا یک ویدیوی دیگه، خدا نگهدار.